میگویند گاهی کلام و نوشتن آن چیزی را که در دلمان است. گفت دوستت می‌دارم. باور میکردم. نمیدونم برای چه 5 سال به عشق حقیقی یگان دختر باور نکردم، اما به یک کلام دروغ او باور کردم. تا آن وقت به او لازم بودم که دستم به او میرسید. دوباره شکستم. گرچه یک جا بودن ما خیلی کوتاه ادامه کرد، ولی توانست در قلب من یک عمر زخم گذارد. کاش من هم می توانستم مثل تو زود فراموش کنم، مثل تو دروغ از دوست داری گویم، مثل تو بیرحمانه خداحافظی کنم، مثل تو عشق دو روزه داشته باشم. بعضا لعنت می خوانم به آن لحظه های خوب عمرم که صرف غم های تو کردم، به آن زیباترین شبم که با امید وصال روی تو سحر کردم، به آن وقت هایی که با مادرم نه